از زمانی که اینترنت و شبکه‌های مجازی خیلی محبوب شدن، کسب و کارها هم خیلی زود وارد این فضا شدن. دیگه برای اینکه شما بتونی محصولتو خوب بفروشی نیازی نبود یه مغازه توی یه خیابون خوب و پر رفت آمد داشته باشی. کافی بود مثلا یه پیج پربازدید داشته باشی. درآمدش هم میتونست چندین برابر اون مغازه باشه. اما یه تحول بزرگ دیگه هم تو راهه، چیزی که احتمالاً این روزا زیاد اسمشو میشنوید، یعنی متاورس. تو این ویدیو میخوایم درباره این موضوع صحبت کنیم که متاورس دقیقاً چیه، چه اهمیتی داره، چرا بزرگترین شرکت‌های تکنولوژی دنیا مثل فیسبوک و مایکروسافت و بقیه انقدر دارن روش سرمایه گذاری میکنن، چه خوبیایی داره، چه بدیایی داره. بعدش هم یه بررسی کوتاهی میکنیم از اینکه متاورس الان تو چه وضعیتیه، چجوری میتونیم واردش بشیم، چجوری میتونیم ازش کسب درآمد کنیم. پس تا آخر این ویدیو همراه من باشید تا یه اطلاعات کلی راجع به بخش‌های مختلف متاورس به دست بیاریم. یه نکته خیلی کوتاه قبل از شروع بگم، زیاد کامنت برام میاد که زیرنویس فارسی که اضافه کردی حواسمون رو پرت میکنه. زیرنویس برای دوستان ناشنوا اضافه شده، اما خیلی راحت میتونید خاموشش کنید. اگه از گوشی استفاده میکنید کافیه این دکمه رو بزنید تا زیرنویس ویدیو نشون داده نشه. اگر هم از کامپیوتر استفاده میکنید کافیه این دکمه رو بزنید. به همین راحتی. بریم سراغ بحثمون. سال 2018 یه فیلم جالب از یکی از معروفترین کارگردانای سینما به نام استیون اسپیلبرگ منتشر شد به نام ردی پلیر وان یا بازیکن شماره 1 آماده. این فیلم علمی تخیلی وضعیت سال 2045 رو نشون میداد که دنیای واقعی ما حسابی دچار هرج و مرج بود، اما یه دنیای غیر واقعی هم ایجاد شده بود به نام اویسس که محدودیت‌های دنیای واقعی رو نداشت. آدما میتونستن یه شخصیت مجازی برای خودشون درست کنن و از طریق این آواتار وارد این دنیا بشن و هر کاری که دلشون میخواد انجام بدن. یعنی برای خودشون یه زندگی مشخصی داشته باشن، یه شغل مشخصی داشته باشن، تفریح کنن، پول در بیارن، خلاصه هر کاری که به ذهنشون برسه. اما این ایده که آدما بتونن با شخصیت‌های مجازی وارد یه دنیای مجازی بشن و کارهای مختلفی انجام بدن خیلی هم جدید نیست. به نظر میاد اولین بار سال 1992 یعنی حدود 30 سال پیش توی یک کتاب داستان به نام سنوکرش این ایده مطرح شده. متاورس هم به صورت خیلی خلاصه یه همچین چیزیه. یعنی شما با یک کاراکتر غیر واقعی واردش میشی و کارهایی که دوست داری انجام میدی. متاورس از ترکیب 2 کلمه ساخته شده. متا به معنی برتر، فراتر، یونیورس به معنی جهان. پس معنی فارسی متاورس میشه فراجهان، یه جهان برتر. این جهان مجازی الان هنوز اول راهه، خیلی ابتداییه. اما چیزی که در آینده قراره بشه انقدر عجیب غریب و فوق‌العاده است که تصورش هم سخته. اول ببینیم قراره چی بشه و چه تغییراتی توی زندگی ما ایجاد کنه. بعدش میریم سراغ این که همین الان تو چه وضعیتیه، اصلا میشه واردش شد یا نه. ببینید الان شما یه اکانت برای اینستاگرام دارید که باهاش وارد این فضا میشید، یه اکانت دیگه برای تیک تاک دارید، یکی دیگه برای فیسبوک. یعنی اکانت‌های مختلفی دارید که با هر کدومشون وارد یه جزیره میشید که اونجا آدمای دیگه‌ای هم هستن، میتونید با هم صحبت کنید، مطالب همدیگه رو ببینید، تو گروه‌های مختلف عضو بشید. حالا فرض کنید تمام این جزیره‌های تکی به همدیگه وصل بشن و یه جزیره خیلی بزرگی به وجود بیارن. بعد شما فقط با داشتن یه اکانت بتونید وارد این جزیره بزرگ بشید و همه اون کارهایی که جاهای مختلف انجام میدادید تو دسترستون باشه. مفهوم متاورس تقریباً یه همچین چیزیه. یعنی یه فراجهان وجود داره که رو شبکه اینترنت ساخته شده. بعد شما همونطور که الان برای وارد شدن به اینستاگرام یه نام کاربری میسازید و واردش میشید، تو متاورس میتونید کلاً یه شخصیت کامل بسازید و باهاش وارد این دنیای مجازی بشید. کاراکتر شما ویژگی‌های خودشو داره. میتونه توانایی‌های عجیبی مثل پرواز کردن یا غیب شدن یا اینجور چیزا داشته باشه. کارایی بکنه که تو دنیای واقعی امکانش نیست. با همین گوشی‌های فعلی یا کامپیوتر هم میشه وارد متاورس شد. اما اگه بخواید از تمام ویژگی‌های این دنیا استفاده کنید، باید ابزارهایی مثل هدست واقعیت مجازی داشته باشید. الان وقتی که وارد یه فضای مجازی میشیم معمولاً از گوشیامون استفاده میکنیم. یعنی اون فضا روی صفحه گوشی ما نمایش داده میشه، بعدش ما با انگشتامون یا از طریق دوربین و میکروفون گوشی با این فضا تعامل میکنیم.
اما وقتی که یه هدست واقعیت مجازی استفاده کنید دیگه خودتون رو داخل اون فضا حس میکنید، نه از پشت گوشی یا کامپیوتر. به احتمال خیلی زیاد تو سالهای آینده ابزارهایی هم ساخته میشن که حتی احساس لمس کردن یا بو و مزه و این چیزا هم تو متاورس تجربه بشه. همین الان هم دنیاهای شبیه متاورس وجود دارن. مثلا یه نمونهش بازی زندگی دومه که شما یه آواتار برای خودت میسازی، باهاش وارد این بازی میشی، بعد دقیقاً میتونی یه زندگی دوم داشته باشی. میتونی ازدواج کنی، پول و خونه و ماشین و خیلی چیزای دیگه داشته باشی. دقیقاً مثل همین زندگی واقعی اما توی یه دنیای مجازی. یا یه نمونه دیگهش بازی GTA رول پلی که همون بازی GTA اما خب آدمای زیادی از کل دنیا به صورت آنلاین دارن با هم بازی میکنن. یکیشون پلیسه، یکیشون سوپرمارکت داره، یکیشون اسلحه میفروشه، یکیشون ماشین بازه، بعضیاشون هم مثل همین دنیای واقعی دزدن. پس اینا میتونن نمونه‌های اولیه‌ای از متاورس باشن. منتها همونطور که گفتم اینا همه یه سری جزیره‌های کوچیک کوچیکن. متاورس قراره خیلی وسیع‌تر و کلی‌تر باشه با امکانات خیلی بیشتر. اینم باید بگم که هدف متاورس فقط بازی و سرگرمی نیست. خیلی کارهای دیگه هم میشه توش انجام داد، مثل آموزش، ملاقات‌های کاری، کسب درآمد. مثلا در مورد آموزش مجازی الان دانش آموزا میشینن تو خونه از پشت گوشی یا کامپیوترشون وارد یک کلاس مجازی میشن. اما تو کلاس‌های مجازی که در آینده داخل متاورس تشکیل میشه، دانش آموزا میتونن با استفاده از یه هدست واقعیت مجازی وارد کلاس درس بشن، حضور خودشون رو داخل کلاس حس کنن. در مورد ملاقات‌های کاری هم همینه. الان با استفاده از اپلیکیشن‌هایی مثل اسکایپ شما تصویر طرف مقابل رو میبینی، اما تو متاورس این ملاقات‌ها هم خیلی نزدیکتر میشه به ملاقات‌های واقعی. یعنی دقیقاً آواتار شما با آواتار بقیه سر یه میز میشینن و گفتگو میکنن. شما هم دقیقاً با استفاده از هدست واقعیت مجازی حس میکنی تو اون جلسه حضور داری. یه نکته تکمیلی هم اضافه کنم، متاورس غیر از این که یه دنیای مجازی باشه که ما با آواتار خودمون واردش میشیم، یه کارکرد دیگه هم داره. اونم اینه که دنیای واقعی و مجازی رو با هم ترکیب میکنه. یعنی با استفاده از عینک‌های واقعیت افزوده میشه کاراکترهای دیجیتالی یا هر چیز دیگه‌ای رو تو دنیای واقعی ببینیم و باهاش تعامل داشته باشیم. مثلا الان ما با دوستمون که توی یه کشور دیگه زندگی میکنه میتونیم از طریق صفحه گوشیمون تماس ویدیویی داشته باشیم، همدیگه رو ببینیم، صحبت کنیم. اما در آینده با پیشرفت متاورس میتونیم دقیقاً اون شخص رو کنار خودمون ببینیم. اینم یکی دیگه از قابلیت‌های مهم متاورسه، یعنی ترکیب دنیای واقعی و مجازی. اما غیر از همه این صحبت‌ها یه چیزی که خیلی باعث جلب توجه شده اینه که شما میتونی از این دنیای جدید درآمد خوبی هم کسب کنی. همونطور که تو دنیای واقعی راه‌های پول درآوردن خیلی خیلی زیاده، تو متاورس هم شما میتونی از راه‌های مختلفی پول در بیاری. مثلا یکیش خرید و فروش زمینه. تو دنیای واقعی اونایی که آینده نگر بودن و زمینای خوبی خریدن، خیلی هاشون سرمایه‌دار شدن، پولدار شدن. تو متاورس هم همینطوره، یعنی اونایی که الان بتونن زمینای خوبی بخرن که جا واسه پیشرفت داشته باشه، ممکنه تا چند سال آینده جزو سرمایه‌دارای متاورس باشن. اما این زمینای مجازی غیر از خرید و فروش فواید دیگه‌ای هم داره. مثلا شما توی یه منطقه پربازدید یه زمین بزرگ و مناسب می‌خری، بعدش یه مرکز تفریحی خیلی عالی توش میسازی. حالا آدمایی که وارد متاورس شدن میتونن بیان اونجا تفریح کنن، بازی کنن، پول خرج کنن، همونطور که تو دنیای واقعی میریم شهر بازی و پول خرج میکنیم. یا مثلا یه نفر ممکنه باشگاه شرط بندی بزنه یا نمایشگاه عکس بذاره یا اصلا زمینش رو اجاره بده به یه نفر دیگه. حالا نکتهش اینجاست که همین ساختن یه مرکز تفریحی چند تا شغل مختلف ایجاد میکنه. یعنی نیاز به یه نفر هست که طراحیش کنه، نقشه‌شو بکشه، یه نفر برنامه نویسیشو انجام بده، یه نفر اون ظاهر سه‌بعدیشو بسازه. کارهایی که الان تو همین بازی‌های سه‌بعدی داره انجام میشه. پس تو آینده نزدیک شغلایی به وجود میاد که الان هیچ تصوری ازش نداریم. مثلا طراح اکوسیستم متاورس که یه محیط شهری رو طراحی میکنه، یا مثلا افرادی که تو زمینه امنیتش تخصص دارن، یا بنگاه‌های معاملاتی که خونه و زمین خرید و فروش میکنن، یا افرادی که کشتی‌های تفریحی یا ماشین و هواپیما میسازن و میفروشن.
هزار تا شغل دیگه که الان وجود نداره اما ممکنه تا 1-2 دهه آینده ایجاد بشن و اتفاقا جزو پردرآمدترین شغلا هم باشن. حالا اینجا یه سوال مهم پیش میاد، این خرید و فروش‌ها رو چه مبنایی انجام میشه؟ یعنی مثلا من وقتی که پول واقعی میدم یه تیکه زمین مجازی میخرم، این کجا ثبت میشه؟ از کجا معلوم بعداً به کس دیگه ای فروخته نشه؟ کلید اصلی این موضوع فناوری بلاکچینه، همون چیزی که مبنای کار ارزهای دیجیتالی مثل بیت کوینه که باعث شده نبشه هکش کرد، نبشه توش تقلب کرد. توضیح کاملش خیلی طولانیه اما خلاصش اینه که بلاکچین اینطوری کار میکنه که اطلاعات به صورت رمزنگاری شده بین تمام کاربرا توزیع میشه. برای همین هیچ کس نمیتونه به نفع خودش تغییرش بده چون بقیه هم یه نسخه ازش دارن. پس یه بخش خیلی مهمی از متاورس همین فناوری بلاکچینه که الان داره تو ارزهای دیجیتال استفاده میشه. کلاً ارزهای دیجیتال یا رمزارزها نقش خیلی مهمی دارن تو متاورس. خب این یه توضیح خیلی کلی و خلاصه بود از متاورس. حالا میخوام ببینیم متاورس الان تو چه وضعیتیه، چجوری میتونیم تجربهش کنیم. همونطور که گفتم هنوز تو دوران طفولیت خودشه. یعنی چند تا پلتفرم معروف مثل سندباکس یا دیسنترالند هستن که میتونید تجربه های متاورسی داخلشون داشته باشید، اما خب هنوز محدودیت‌های زیادی دارن. احتمالاً حدود 1-2 دهه دیگه طول میکشه تا بتونیم یه چیزی مشابه اون دنیای مجازی که تو فیلم ردی پلیر وان بود داشته باشیم، شاید هم بیشتر. ولی خب همین الان هم شما میتونید کارهای زیادی تو این پلتفرم‌ها انجام بدید. زمینم میتونید بخرید و بسازید. به نظرم با سرمایه‌گذاری‌های بزرگی که غولای تکنولوژی مثل فیسبوک و مایکروسافت دارن روی این قضیه انجام میدن، سرعت رشدش در آینده خیلی بالاست. فیسبوک که اصلا چند ماه پیش حتی اسم شرکتش رو عوض کرد و گذاشت متا. یعنی شرکت فیسبوک که پلتفرمایی مثل خود فیسبوک و اینستاگرام و واتساپ و چیزهای دیگر رو داره، الان دیگه اسمش شده شرکت متا که همین نشون میده موضوع متاورس چقدر اهمیت داره. اونایی برندن که از همین الان به فکر سرمایه گذاری یا فعالیت تو این دنیای جدید باشن. یه نکته مهمی هم که باید بگم اینه که هنوز با قطعیت کامل نمیشه چیزی گفت. اگه میخواید تو متاورس سرمایه گذاری کنید باید ریسکش هم بپذیرید چون هنوز هیچی 100% مشخص نیست. این ویدیو هم فقط برای یه آشنایی کلی با متاورسه. اگه دنبال سرمایه گذاری هستید باید خودتون قبلش حسابی تحقیق کنید. مثلا دیسنترالند یکی از اون نقاط شروع متاورسه. تو چند ماه گذشته پیشرفت خیلی زیادی داشته. زمیناش به حدی گرون شدن که اونایی که با قیمت ارزون خریده بودن تونستن سود خیلی زیادی داشته باشن. اما جاهای ارزونتری هم وجود داره. مثلا آپلند یه دنیای مجازیه که از روی دنیای واقعی کپی برداری شده. کلی هم زمین برای فروش داره که قیمت بعضیاشون هنوز زیاد بالا نرفته. شما خیلی راحت میتونید اپلیکیشنش رو نصب کنید یا اینکه از طریق مرورگر کامپیوتر برید تو سایتش و یه اکانت رایگان بسازید و وارد این دنیا بشید. به محض ورودم 4500 تا UPX به شما هدیه میده که این UPX میشه گفت واحد پولی اینجاست. اگه همون اتفاقی که برای دیسنترالند و سندباکس افتاد برای آپلند هم بیفته، میشه انتظار داشت زمینای اینجا هم سود زیادی بکنن. اما خب همونطور که گفتم 100% قطعی نیست. ممکنه اصلا پیشرفت چندانی نداشته باشه. برای آپلند اگه دنبال اطلاعات کاملتر بودید، زیر همین ویدیو چند تا لینک اضافه کردم که کانالای فارسی روش خرید و فروش زمین تو این دنیای متاورسی رو توضیح دادن. میتونید اون ویدیوها رو ببینید. حالا بریم ببینیم این فراجهان چه خوبیایی داره چه بدیایی داره. خوبیاش بیشتر از این جنسه که اون کارهایی که ما تو دنیای واقعی نمیتونیم انجام بدیم یا انجامش برامون سخته تو متاورس قابل انجامه. مثلا یه شخصی که به خاطر معلولیتی که داره نمیتونه راه بره، تو متاورس میتونه یه قهرمان ورزشی باشه، میتونه بدوه، پرواز کنه. یا مثلا فاصله های فیزیکی دیگه بی‌معنی میشن. شما هر لحظه‌ای که اراده کنی میتونی تو هر نقطه‌ای از این فراجهان حضور داشته باشی. میتونی تو کنسرت خواننده مورد علاقت شرکت کنی، بازی فوتبال تیم محبوبتو از تو استادیوم ببینی، تو کلاس‌های آموزشی شرکت کنی. مثلا همین چند ماه پیش بود که آریانا گرانده تو بازی فورتنایت کنسرت مجازی گذاشت که خیلی هم استقبال شد. پس به صورت کلی خیلی از محدودیتایی که الان داریم دیگه بی‌معنی میشن. میتونه خیلی از کارهای ما رو ساده تر کنه. اما اون طرف سکه چی؟
یعنی همین الان با وجود همین شبکه‌های مجازی آدما خیلی از هم دور شدن، منزوی شدن. فعالیت بدنی پایین به اضافه روابط اجتماعی کمتر باعث شده که مشکلاتی مثل افسردگی خیلی زیاد بشه. حالا متاورس که دیگه خیلی کاملتر و جذابتر از فضاهای فعلیه، احتمالاً این مشکلات رو عمیق‌تر بکنه. مگه اینکه تو همین سالهای آینده یه راه حلایی براش ارائه بشه. چون من فکر می‌کنم خیلی از ماها به خاطر محدودیتایی که تو دنیای واقعی داریم، احتمالاً اعتیاد شدیدی به حضور تو این دنیاهای بی‌محدودیت پیدا می‌کنیم. اگه اینجوری بشه دیگه ممکنه برگشتن به واقعیت برامون خیلی سخت بشه. دیگه علاقه چندانی به دنیای واقعی نداشته باشیم یا مشکلات رفتاری برامون پیش بیاد. مثلا همونطور که گفتم متاورس از نظر فیزیکی هیچ محدودیتی نداره. یعنی هر مکانی با هر نوع کاربردی میتونه توش وجود داشته باشه. دقیقاً مثل یه سری از بازی‌های خشنی که الان هستن، به احتمال زیاد داخل متاورس هم مناطقی به وجود میاد که آدما، یعنی در واقع آواتار آدما، میرن اونجا با هم جنگ میکنن، همدیگر رو میکشن. اینو بذارید کنار اون تجربه واقعی که از انجام این کارا به آدم دست میده. یعنی میخوام بگم ممکنه تاثیر خیلی بدی رو رفتارمون داشته باشه. غیر از این مشکلات روحی، احتمالاً بدنمون هم به خاطر فعالیت پایین ضعیف بشه یا دچار مشکلاتی مثل اضافه وزن یا پوکی استخوان بشیم. همین الان هم شبکه‌های مجازی این مشکلات رو برامون ایجاد کردن، ولی مسئله اینه که با این تحولاتی که متاورس با خودش میاره، این مشکلات ممکنه چندین برابر بشن. به هر حال یا باید برای این موضوعات راه حل‌های درستی پیدا کنیم یا حسابی برامون دردسرساز میشن. نمیدونم، شاید وقتی متاورس خیلی فراگیرتر بشه قوانین جهانی براش وضع کنن، مثل همین قوانینی که تو دنیای واقعی هست. پس خلاصه این ویدیو این شد که قدم‌های اولیه برای ایجاد یه دنیای مجازی خیلی بزرگ به نام متاورس یا فراجهان برداشته شده. تو این دنیای دیجیتال هیچ محدودیت فیزیکی وجود نداره. هر چیزی که بتونیم تصورش کنیم میتونیم تو این دنیا بسازیمش. همونطور که اینترنت و شبکه‌های مجازی فعلی تغییرات خیلی زیادی تو زندگی ما ایجاد کردن، متاورس هم یه تحول بزرگ به وجود میاره. شغلای عجیبی پیدا میشن که میتونن اولین افرادی که واردشون میشن و حسابی پولدار کنن. اگه این ویدیو رو دوست داشتید لطفاً لایک و کامنت فراموش نشه. تا ویدیو بعدی یادت باشه که بدون هیچ ترسی سوال بپرس.